चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह मेरे खुदा, मेरे खुदा। سمر احمد پسر بشیر احمد با مهریه تعیین شده 2 میلیون، آیزا دختر ایاز به عقدتون در میاد. آیا قبول میکنید؟ خاله چرا اینقدر نگرانین؟ همه چی به خیر میگذره و آینده ویدا هم مطمئنم خیلی خوب میشه. خدا کنه. دلم شور میزنه، از اعتماد کردن میترسم. لطفاً گریه نکنین. حالا دعا میکنیم. صبر کنین. یه خطبه دیگه هم بخونین. اسکندر بیه پسرم. میخوام دوست تو همراهی کنی. زود بش پسره. جناب عقد، میخوام اون یکی دخترمم امروز با محبت و دعا عروسش کنم. خدا دخترامو خوشبخت کنه. دانیال بیا. بسم الله بگینا، عقد دومم بخونیم. زینب، حالا دیگه تو هم خواهرمی، دیگه هیچ وقت خودتو تنها ندون. خدا عمرت بده. آره ماشاءالله همه چی خوب پیش رفت. آره این چه حرفیه میزنی؟ اون پسرمه، پاره تنمه. خوشحالی اون برای من از همه چی مهمتره. چرا که نه؟ فقط دعا کن خدا خوشبختش کنه و خوشحال باشه. از دعاهاتونه. خب بعدم با هم حرف میزنیم. خداحافظ. مامان شما که همه رو شوکه کردین. این برای من و داداش خیلی سورپرایز بزرگی بود. تصمیم به این بزرگی رو کی گرفتین و چرا به من نگفتین؟
خب ولش کنین، اول اینو بهم بگین که چطوری خاله زینب و ویتا رو اینقدر زود راضی کردین. شما فقط تو اتاقشون رفتین و زود برگشتین و همه چی درست شد. من نمیتونم صبر کنم، باید همه چی رو بهم بگین. اوه دختر جان، آرومتر، یواشتر. تو که ساکت نمیشی. این همه سوالم یه دفعه ای پرسیدی. خب جواب اینقدر کوتاه که نمیشه همین الان بهت بگم. همه چی رو با جزئیاتش بهت میگم. اول بهم بگو که اتاق داداشتو آماده کردی یا نه؟ ها؟ آره سریع آمادش کردم. فکر کنم حتما رفته پیش عروسش یا پیش اسکندر نشسته و حرف میزنه. خب به نظرتون امشبو میتونی پیش اسکندر بگذرونه؟ حتما داره با عروسش حرف میزنه. نگران نباشین. خدایا 100,000 مرتبه شکرت. پسرمو خوشبخت کن و به همه آرزوهای دلش برسونش. اینا همش به خاطر شماست. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह। خدا صدامو شنید. بالاخره به دستت آوردم. هر چقدرم خدا رو شکر کنم بازم کمه. میدونستی؟ راستش ویدا، من به همون اندازه‌ای که دوست دارم خیلی بیشتر از اون برات احترام ویژه‌ای قائلم. من همیشه دوست دارم ویدا، فقط تو رو دوست دارم. این برای تو. به هم دست نزن. چی؟ ببینم چی داری میگی؟ گفتم دست نزن. ولی اگه تو منو عشقمو از ته دلت نمیخواستی، پس چرا قبول کردی با هم ازدواج کنی؟ تو میدونستی با این کارت چه بلایی سر من میاد؟ نمیتونستم دل دوتا مادر رو بشکنم. نمیتونستم مامانتون رو ناامید کنم و خوشحالیش رو بگیرم و نمیتونستم چشمای مامانم رو اشکی ببینم. یعنی تو فقط برای خوشحال کردن اونا ازدواج کردی؟ ببینم تو اصلا معنی ازدواج کردن رو میدونی؟
دو نفر با ایمان و با صداقتشون همو قبول میکنن و همه عمر تو خوشحالی و غم شریک هم دیگه میشن. این عقد و واسه خوشحالی یکی دیگه انجام نمیدن. میدونم. پس اگه میدونستی چرا این رابطه بی ایمان رو شروع کردی و منو خراب کردی؟ من بی ایمان نیستم. پس چی هستی؟ به زمان نیاز دارم. خیلی ببخشید. ببین من واسه این که منو به عنوان شوهرت قبول کنی بهت هر چقدر زمان بخوای میدم. اصلا نگرانش نباش. ولی لطفاً تا اون موقع منو دوست خودت بدون. تو باید همه چی رو به من بگی، فهمیدی؟ غمت، خوشحالیت، هر چی. من با آرامش کنارتم. میدونی من بهت قول میدم که حتی اگه همه عمرتم بخوای من دوستت میمونم. نگران نباش. من هیچ وقت نه از حدم فراتر نمیرم. پس با هم دوستیم؟ پس دیگه این دست دادن رو بد ندون. ما دوستیم دیگه. مثل دوستی که میتونی بهش دست بدی. خیلی ممنونم. خب ببین این علنگوی خانوادگی ماست، میفهمی؟ از این به بعد این علنگو مال تو. خداوندا 1000 مرتبه شکرگزارتم. تو به پسرم خوشی دادی. ازت شادی و خوشبختی همگیشونو میخوام. خدایا ازت ممنونم. شکر الحمدلله، شکر الحمدلله، شکر الحمدلله. مامان امروز خیلی خوشحال به نظر میایین. الحمدلله امروز خیلی خوشحالم. از ته دل خوشحالی نه؟ نظر تو چیه؟ نکنه مامان واسه اصرارای من و داداش دانیال این تصمیم رو گرفتین؟ میدونی واسه یه مادر مهمتر از خوشحالی و شادی بچه هاش دیگه هیچی وجود نداره. ولی بازم مامان شما که اول این وصلت رو قبول نداشتین، بعد یهویی چی شد که راضی شدین عروستون بشه؟ میبینم که خیلی کنجکاو این داستان راضی شدن و قبول کردن من شدی. حواسم هست. آره مامان من نمیتونم صبور باشم. خواهش میکنم برام تعریف کنین دیگه. رافه تو واقعا مثل بچه‌های کوچیکی. برو واسه داداش چای ببر و بعدش هم صابونه رو حاضر کن. مامان این وقت صبح احتمالاً هنوز خوابن.
پسر من تا این وقت روز نمیخوابه، حتما بیدار شده. بدو. اما شایدم راست میگی. پس یه کاری کن، به گوشیش پیام بده، اگه بیداره بپرس چایی میخواد یا نه. براش چایی بفرست، بعدش هم صابونه رو حاضر کن. آره این خوبه، من به داداش پیام میدم. گوشیم؟ باز گوشیمو کجا جا گذاشتم؟ میرم بیارمش. مثل همیشه. خدایا، خدایا شکرت. انشالله بچم همیشه خوشحال باشه. میخوام همه عمرم بشینم و همینجوری نگات کنم. امشب درخشش ما به خاطر عشقمون بیشتر شده و خورشید با چهره پر از لبخند به ما طلوع میکنه. عزیزم، عشقمون همیشه عمرش بلند و پایداره. یادت باشه طلوع خورشید رو با همین دعامون میبینیم. ببینم تو اصلا نخوابیدی؟ گوش کن، رافع میخواد برامون چای بیاره. لطفاً به خاطر قراری که ببین این قراری که گذاشتیم بین ما دوتاست، نمیخوام کس دیگه بدونه. هیچ کس. اینجوری خیلی برای من بد میشه. ببینم به عنوان یه دوست این کارو برام میکنی مگه نه؟ لطفاً. متشکرم. زینب جان، به نظرم رسم و رسوم قدمی رو باید تغییر بدیم. لازم نیست که حتما خانواده دختر صبحونه ببره. خانواده پسرم میتونه خانواده دختر رو دعوت کنه، نه؟ عجبا،
نفیسه الان میخوای رسمای قدیمی رو تغییر بدی؟ هرچی هست بذار بمونه. زن داداش، من که صبحونه رو آماده کردم. اگه صلاح میدونین با راننده بفرستم، آره؟ ها؟ به نظرم صبحونه رو همه با هم بخوریم. من به دانیال زنگ میزنم تا اونا هم بیان. نه چی داری میگین آقا عیاز؟ آخه برای چی سر صبحی بیان اینجا؟ پس همه با هم بریم بیرون و توی رستوران خوب صبحانه بخوریم. کسی با این موضوع مخالفت نداره؟ هر جور صلاح میدونی، ما که مهمونتیم. نه بله، درست میگین. پس به اونا زنگ بزنین و خبر اول به بدین. اسکندر بگم که یه جای خوب رو رزرو کنه، بعدش همه با هم بریم. زن داداش، بله. زن داداش اینو ببین. دوستش داری؟ این چی؟ هرچی بگین من میپوشم. اینو ببینین. چطوره؟ این رنگ خیلی بهت میاد و داداشم این رنگو دوست داره. نه داداش؟ بذار هر لباسی که ویدا خودش دوست داره بپوشه. به به داداش، به به. از الان به فکر سلیقه زن داداشی؟ البته باید اینجوری باشه. شوهرها باید به فکر همسراشون باشن، به خصوص وقتی زن داداشم به این خوشگلیه. پس زود حاضر شو و بیا پایین باشه. داداش گوشیو بزنین کنار، یه نگاه به زن داداشم بندازین. اون جایی نمیره. چی داری میگی؟ من میخوام پیامامو چک کنم. باشه باشه، پس شما دوتا حاضرشون و زود بیاین فعلا. پسرم، میخواستم ازدواج تو با شور و شوق فراوون بگیرم، ولی شرایط یه جوری شد که همه چیز زود اتفاق افتاد. ولی الان مراسم ولیمه رو خیلی بزرگ و مجلل میگیرم. داداش مامان میخواد ولیمتون رو توی هتل عالی براتون برگزار کنه. خب این خیلی عالیه، ولی چطوری ما به این سرعت بتونیم رزرو کنیم؟ خب اسکندر که هست، آشنام زیاد داره. بهش بگو برات پیدا کنه. خوبه، باشه، باهاش حرف میزنم. مامان یادم اومد فردا ولیمه آیزا هم هست. اونا هم حتما یه جایی رو رزرو کردن. میخواین با هم باشیم؟ نه، من ولیمه پسرم رو با یکی دیگه برگزار نمی کنم. مگه آبجی وجیه رو نمیشناسی؟ رفتار یه عجیب و غریبی داره، بهش بر میخوره. هر طوری که بخواین همون میشه. پسرم عروست حاضر شده؟ آره؟ الان میاد دیگه. میرم بیارمش. نه تو بمون. برو پسرم، عروس تو بیار. اونا منتظرمونه. تو چرا هنوز اینجا وایستادی؟ مگه قرار نیست با همون بیای؟ 10 دقیقه آمادم. واقعا که اونا منتظرمونن. اینا هم هنوز اینجا وایستادن و حاضر نیستن. میخواستم امروز عصبانی نشم ولی نمیذارن که. نه، امروز من خوشحالم چون پسرم خوشحاله.
میگم اگه میخوای من میتونم کمکت کنم بندازمش. चाहत तू मेरी पहली पहला है प्यार मेरा तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा हर पल रहे साथ तेरा हाथों में हो हाथ तेरा तू आशिकी मेरी कब से मेरी इल्तिजा है यही रब से तू ही मिले मुझे हर जगह شاید معشوقت نباشم ولی نامحرمت هم نیستم. بریم. گوش کن. راستش این فاصله‌ای که بین ما دوتاست و باید برای همین اتاق خلوت بذاریم. میدونی بیرون این اتاق من و تو چشم آدما همدم و همراهیم. باشه. بیا بریم. خان داداش خیلی برنامه ریزیتون عالی بود. تو زیباترین جای لاهور، اونم همگی با هم. همین چیزاست که دلتنگم میکنه. ای بابا خاله، لاهور بیاین و اینجا صبونه نخورین؟ مگه میشه؟ در واقع چون بعد از سالها اومدین این برنامه رو واسه شما ریختیم. ممنون، لطف کردین. بچه هم اومدن. علیک سلام. اما با اجازتون میخوام برم با همسرم چند تا عکس بگیرم. راحت باش. ممنون. بریم. داداش شما دوتا هم برین. پاشو دیگه. آره عزیزم، حتما برو. پاشو مادر، پاشو. به چی فکر میکنی؟ تو هم زودتر یکی رو انتخاب کن تا اینطور فرصت ها رو از دست ندی. چشم بابا، به زودی انشالله. चाहत तू मेरी पहली पहला है प्यार मेरा तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा हर पल रहे साथ तेरा हाथों में हो हाथ तेरा तू आशिकी मेरी कब से मेरी इल्तिजा है यही रब से तू ही मिले मुझे हर जगह मेरे खुदा عزیزم اینجا رو ببین. دوربین نگاه کن. باشه. بخند. خب بسه، خیلی عکس گرفتیم. من اینجور جاهای تاریخی رو همیشه دوست داشتم. منم دوست دارم. اکثرا میام اینجا. اینجا که فقط واسه عکس گرفتن نیومدیم. یک کم حرف بزنیم. واسه حرف زدنم نیومدیم. قراره صبونه بخوریم. تا حالا کسی بهت گفته که چقدر بی احساسی؟
خب به این فکر کردی که دوست داری ما اصل کجا بریم؟ فرقی نداره، هر جا بگی منم همونجا باهات میام. به به، چه زن فرمان برداری دارم من. واسه سوء تفاهم پیش نیاد. یواش یواش خودت میفهمی که چه زن فرمان برداری گیرت اومده. باشه خانم، اینو بعداً میفهمیم. فعلا بهم اینو بگو که ماه عسل رو کجا بریم. راستی میدونی چیه؟ من عاشق مناطق شمالی پاکستانم. دریاهای بزرگ، جاهای سرسبز، دشتا خیلی زیبان. پس چرا اونجا نریم؟ تو خیلی واضح به من بگو که اون دقیقاً بهت چی گفته. اون بهم گفت که منو دوست داره و میخواد با هم ازدواج کنه. به نظر میاد که قیافم خیلی عجیبه و سر و صورت زشتی دارم. یعنی تو صورتم لکه‌های بزرگی و چشمم کوچولوئه. نه چرا؟ یعنی اینطوری به نظر نمیاد؟ ببینم پس چرا منو نگاه نمی کنی ها؟ اینجوری نیست. رافعه که میگه من خیلی هم جذابم و اینکه چشمای من با آدم ها حرف میزنن، حرفی که قلب رو لمس میکنه. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह।